با این روش جدید نات پیکسل تو 3 برابر کن. توی حالت عادی اگه صفحه رو رنگ کنی حد اکثر 4 توکن بهت میده، اما اگه طبق الگویی که خودش داده رنگ کنی 3 برابر بهت امتیاز میده. فقط کافیه دقیقاً رنگ الگو رو انتخاب کنی و قسمتی که اون رنگی نیست رو رنگش کنی. حالا به جای 4 توکن 12 توکن بهت میده. حالا بیا بهت بگم چجوری توکن بیشتری جمع کنی. این قسمت رو اگه ارتقا بدی به ازای هر رنگ زدن توکن بیشتری بهت میده. چون من اینو تا آخرش ارتقا دادم 4 تا نات پیکسل بهم میده. گزینه بعدی رو اگه ارتقا بدی میتونی توی زمان کمتر تعداد پیکسل بیشتری رنگ بزنی. توی لول آخر هر 5 دقیقه یه فرصت برای رنگ زدن بهت میده. گزینه آخرم ظرفیت تعداد رنگته که واسه لول آخر میشه 10 تا. هر 8 ساعت هم باید بزنی روی این گزینه که نات پیکسل هایی که جمع شده رو دریافت کنی. حالا اگه بزنی روی این گزینه بهت میگه که به ازای هر پیکسلی که رنگ کنی 1/10 پیکسل در روز به قدرت ماینت اضافه میشه. یعنی اگه 100 تا پیکسل رنگ کنی 10 پیکسل در روز به قدرت ماینت اضافه